تا به گردون می رسد این ناله و فریادی من ندانستم که بیرحم است این فرهادی من ناله های زار کردم پشت دیوارت ولی طاقت و صبر نمانده بر دل ناشادی من هرگاه خواهم سراغ تو نمایم لحظه این میسر نیست جانا بر سر بیدادی من رو به صحرای کبیر کردم ز سوز عشق تو هیچ جای من ندیدم جز به غم امدادی من گر به کوه گویم غم خود کوه طلقان می شود که شود که آب گردد این دلت بر یاد من یک نظر بر حال آرا و دل صد پاره کن پاره از رشکم شود این دفتر ایجاد من ابروی کجت کج کمان است چی کنم تیر نگهت سوز جهان است چی کنم من بلبل سرمست به کوی دیگرم رازی که نگفتی و نهان است چی کنم دل بر تو نبسته ام خطا نیست مرا بر هر نگهت اشک روان است چی کنم این کار خدا هست گناه نیست مرا بر من تو بگو عشق چسان است چی کنم عجب یاری جفاکاری ندانستم مگر مستی و هوشیاری ندانستم به دل صد ناله ها کردم به جان خود جفا کردم عجب کاری خطا کردم ندانستم ز حالم با خبر بودی ولی تو بی نظر بودی به تو جان را فدا کردم ندانستم چی ها کردم بسی من گریه ها کردم به سر صد ماجرا کردم ندانستم به چشمانت نظر کردم ز بحر تو گذر کردم هوس ها پشت سر کردم ندانستم تنهایی دردی بیدواست ای یاری جان آهسته رو بر پای من جانی نماند ای دلستان آهسته رو از چه شتابان می روی زار و پریشان می روی بر حسن یار دل بسته جانی جهان آهسته رو رفتی روانی من برفت جانی جوانی من برفت سوز و فغانم بر سما ای مهربان آهسته رو میلت نباشد سوی من رنجیده ای از کوی من جانم مرو از خویشتن با ناکسان آهسته رو شب به فکر حضرت حق تا سحر بیدار باش گر تو عاشق بر حقی با دیده خونبار باش گر تو خواهی از خداوند جنت الفردوس را سر بنه و بر زمین با ناله های زار باش در دل شب توبه ساز و با تهجد سجده کن بر ره حق گر روی غافل مشو هوشیار باش همچو شمع شعله‌ور بس نور پاشی می کند گفت بر ما پیر ما بر فکر آن جبار باش عاشق زارت منم تو در کنار دیگری انتظار تو منم تو انتظار دیگری من ادای روی تو از من نگردان روی خویش من شدم آینت آینه دار دیگری بس که گل در بوستان بی تو ندارد رنگ و بو جان فدای تو منم تو جانثار دیگری با امید روزها من انتظاری می کشم خاک ره گردیده من تو بیقرار دیگری زار و مجروح و حزینم بنده با آه و فغان میگسار تو منم اما خمار دیگری نیست درد عشق آرا را به درمان احتیاج دل به یادت می تپد تو غمگسار دیگری گل کابم در آن بوی تو باشد هوس پیچیده موی تو باشد نمی خواهم ز تو یک دم جدایی همه عقل و هوشم سوی تو باشد ای دلبر سرمست فکندی نظری را با یک نگهی خویش بسوختی جگری را بر این دل افگار بساختی خطری را ای شوخ بکش عاشق خونین جگری را شوخی بکن این کار که کشتی دیگری را هر لاله خوش رنگ بدین بوی تو باشد هر مهره هفت رنگ به گیسوی تو باشد چشمی همگی در طلب روی تو باشد خواهی که ز هر سو نظر سوی تو باشد زینهار مرنجان دل صاحب نظری را
دل مرغ قفس بسته شد هرگز نکشایند، قلف قفسش نیست که دل را بربایند. در وصف جمالش همگی شعر سرایند، روزی که در فقر برایم بکشایند، از عالم بالا بنمایند در را. از ناله شب و سحری گشته دلم ریش، این دلبری بیگانه نگردید به من خویش. صد ناوک غم در دل این غمزده بیش، سرخاک شده از سجده آن کافر بدکش. تا چند پرستم ز خدا بیخبری را، تا صبح سحر بر در میخانه ببالی. سرمست شد از باده گلگون به چه حالی، از هجر رخ یار تو آرا چه بنالی. از گوشه میخانه برون آی هلالی، شاید که ببینیم بت جلوه‌گری را. یا رب تو مرا به دار دون آوردی، تقدیر مرا تو سرنگون آوردی. حیران تویم ایا خداوند ازل، از خاک بودم به خاک چون آوردی. یا رب چه کنم زار و پریشان تویم، در کهنه سرا دو روزه مهمان تویم. مرگ است روان ز پشت هر یک قدمم، سرگشته این جهان ویران تویم. ای یارک سبزینه خپک میگردی، من عاشق تو بیدرک میگردی. من صدقه آن خال سیاه لب تو، من روی زمین تو در فلک میگردی. سحر بود و شمیم ریزه باران بود، لب غنچه تر و نسرین رقصان بود. چمن گویا که میخندید در آغوشش بهاران بود. هوای کوهساران بود، گلی قاقا و تاران بود. درخت بید مجنون از خجالت سر به پایان بود. دلم محو تماشا بود، صدای عندلیبان بود. این دشت تل و تیپه و غاری دارد، هر سال نگر که نوبهاری دارد. گلهای تر و هم سبززاری دارد، بر گل ننگر عاشق زاری دارد. درخت بید مجنون از خجالت سر به پایان بود. دلم محو تماشا بود، صدای عندلیبان بود. عشق داغی است که در سینه اثرها دارد، چشم لیلی سوی مجنون نظرها دارد. دل لیلا ز سوز بوی جگرها دارد، دو چشم من به دشت لاله نظرها دارد. گر زمین سخن گوید چه خطرها دارد، درون سینه انسان چه خبرها دارد. گل رویت به باغ نوبهار میماند، کج ابرویت به تیغ ذوالفقار میماند. چه گویم یار که در دل قرار میماند، ناله عشق به باران بهار میماند. گر زمین سخن گوید چه خطرها دارد، درون سینه انسان چه خبرها دارد.